PCFL Pro Combat Fight League. از همه هواداران آقای عزت الله عیساخیل دعوت میکنم که تشویقش بکنم به خاطر روی رینگ. حالا بایدار بعدی باید که قرار هستن با قابل عزت الله عیساخیل قرار دیگه شخص برام زمان‌الدین حیدری. افتخار آقای حیدری کف بزنید دوستا. حالا و این طرف من با کارنل ساخت قد 160 وزن 47 کیلوگرم سن 18 سال ریکارد صفر از تیم شیران مبارز شخص به نام کانر آبی آقای زمان‌الدین حیدری. و مسابقات امروز هم داور مرکزی استاد یما علیزاده داوری می‌کنه و این مسابقات در 3 راوند 5 دقیقه درست برگزار شد. سیگنال برای برگزار شد. پشت کلمه بزنه، سیگنال فقط بزنه، از کیج واقع می‌کنه، استاپ ما استاپ شانس خوب نیست. هر دو فایتر با قدرت تمام قرار است روی امروز مبارزه بکنند. هر دو فایتر با قدرت بدنی بیشتر حضور رنگ هستند. هر دوشان با همدیگر یک جا آرام آغاز برنامه قرار است شروع شود. هر دو فایتر با همدیگر دست بدن. ببینیم که چیکار میکنه هر دو فایتر. عزت الله یک ضربه زیبا از آقای حیدری. ببینیم که عزت الله در مقابل یادتی میکنه یک لو کیک زیبا. واسه یک های کیک ابلس از حیدری. عزت الله این پرتاب جالب تشویق کنه دوستان. تشویق بسیار جذاب برای بسیار عالی جذاب. ببینیم که چه کار میکنن حیدری بازم عزت الله را در کنج کیچ برماندن. بازم از گرادهای زیبا استفاده میکنن. یک جانبانی یک پرتاب زیبا. حیدری چه کار میکنه؟ بازم ببینیم حیدری بازم استاله است. ببینیم از کلاه طریق استفاده میکنه. یک پرتاب زیبا دوباره ناکام بود. دوباره حیدری دوباره من بازی مسلط است. حالت بکوارد قرار داره. یک مشتای زیبا آکنای زیبا از حیدری. آکنای زیبا عیساخیل باید در این وقت خودش رو بکشه. عیساخیل باید خودش رو بکشه بیدن. آکنای زیبا باید خودم چنگه کنم میتونه که سب نشن بگیره. یعنی امکان سب نشن هم داره که به خودش. زیبا جذاب آکنای جذاب میزنه.
حیدری آکنای جسام میزنه و ایساخیل باید از زی و از زیاد خودش بیرون بسازه. تشویق کنید دوستا، تشویق. زیبا پیش میره. حیدری زیبا پیش میره. زمان الدین زیبا پیش میره. بازم مسلط از برویش. از ضربات آخر خودش استفاده میکنم. ایساخیل باید خودش بیرون بسازه از این حالت. داره امتیاز برای حیدری میده. بازم از آکنها الگوهایی که اثر صورت ایساخیل میخورم. بازم مشتای چکوشی، آکنها بازم آکنهایی که به نتیجه است و ایساخیل باید از این خودش بکشه. زیبا، یک بکورد زیبا، بازم یک کوشش سبمیشن است اما ناکام بود. زیبا پیش میره. زیبا عالی. بازم ایساخیل کوشش میکنه خودش بکشه. یک تلاش به خاطر سبمیشنشان نیمه است. 50% سبمیشن است. سبمیشنشان 50% است. بازم قید کرده ولی 50% سبمیشنشان کامیاب نیست. ببینیم چه کار میکنه در اینجا عزت الله چه کار میکنه. سبمیشن قوی‌تر شد. ببینیم چقدر عزت الله دوام میاره. تشویق دوستان، تشویق. زمان الدین حیدری. بازم یک کشیدن زیبا. دست خار عزت الله. زیبا میکشه خودش هستن میشه. یک چوب زیبا میکشه. هر دو معلومش خسته هستن. مشتای آرام از طرف حیدری. بازم پایها چنگک است. اینو چه کار میکنن؟ زیبا. بازم عزت الله باید از این فضا خودش بیرون بسازه. از این موقعیت خودش باید دور بکنه. بازم آکنها و این الگوهایی که مصری داخل کوز باید متوجهش باشن. بازم یک کوشش زیبا با خاطر بیرون شدن ولی پاها چنگک است. خیلی فصل. حاضر زیبا. و این مشتایی که بر روی آقای عزت الله اصابت میکنن و حیدری زیبا روی مسابقه امروز مسلط است. روی نخستین راوند زیبا مسلط است. عزت الله باید کوشش به خاطر بیرون شدن از این حالت بکنن. زیبا، هر دو زیبا پیش میرن. هر دو جذاب پیش میرن. زیبا پیش میرن، هر دو جذاب‌تر پیش میرن. فقط وقتشان هم کم مانده، کمتر از 1 دقیقه وقتشان مانده، تقریبا 40 ثانیه. باید متوجه زمان خودشان هم باشن. فقط 30 ثانیه از مسابقه امروز باقی مانده. هر دو باید زیبا پیش برن. عزت الله باید کوشش به خاطر بیرون کردن خودش بکنه. از این حالت باید بکنه عزت الله. حیدری هنوزم روی مسابقه مسلط است. حیدری هنوزم رقابت در دست داره. از آکنهای قدرتمندش در برابر عزت الله استفاده میکنه تا بتونه او را محو روی زمین بکنه. ولی عزت الله هم از قدرت بدنی زیبایی برخوردار است. با این همه آکنها و کوشش سبمیشن میکشد با هم تانست خودش بکشد. و تمام. راوند اول تمام شد. کوچ‌ها یک دقیقه وقت داریم به خاطر اینکه شما مبارزین خودتان آماده بکنید دوباره. فقط 1 دقیقه وقت داریم. در این زمان هر دو مبارز قدرت بدنی زیبایی برخوردار هستند. هر دو مبارز زیبا پیش رفتند. هر دو مبارز دانستند که امتیازات خوب به خاطر خودشان کسب کنند و کوچ‌ها و آبداران هر چیز زودتر باید کارشان را با مبارزینشان تمام کنند. و جج ها هم در 4 طرف یک حضور دارند. جج شماره اول استاد فیروز حیدری، جج نمبر 2 استاد قدرت الله محمدی، جج نمبر 3 جمعه خان فرمانی
و نور دوارهاشو به من هرگو بزن مبارزات با هم دیگر بزنن همه برن ابریشان پرقدرت هستن قدرت بدنیشان آشکار است که از راند اول بهتر و زیباتر است هرگو با فکر مبارزه میکنن هرگو با مغز مبارزه میکنن و یک همه زیبا هست مثل آقای عزت‌الله امبار عزت‌الله مملکت خواهی میکنه و ایدریه در کنج گیچ دستگیر و بزنه که یک خطا داشته باشید که این حملهش کارگاه و خاطرش فقط بود بیارید نتیجه که بازم ایدری میتونه از الگوهایی استفاده کنه که کوچ داخلی و داور وسط باید متوجه الگوها باشه دوان درجه الگوها هر گروه دولت گرفت خواهد داشت ببینید که کدام گرفت کدامشان امتیاز خواهد داشت کدامشان خواهد از این گرفت خوب امتیاز گرفتن و خوب استفاده کرد حیدری و عزت هر گروه در حق کار دارن معلوم بشه که خسته هم هستن با دوباره وسط مثلا عزت باید را بدون دوباره آغاز کنیم و باید شروع هر گروه یک جا میتونن که قهرمان دفاع باشه ببینید که تا کجا این قهرمانی ها ادامه خواهد داشت باز هم یک رولکی که کوشش زیبا هست از حیدری و قبل این جذاب عزت رو هیچ حمله نمیکنم بازم هر گروه یک جا بسیار زیبا خوششنگی زیبا مثلا خوشی میدید این گنده هایی که استفاده میشن زاده هایی که استفاده میشن زیبا هوادارا هم که میبینید همیشه هر دو مبارزه تشویق میکنن زیبا پیش میرن عزت هم زیبا پیش میرن و حیدری هم هر دو با هم یکجا مسابقه جذاب رو برای مخاطبین خودشان به نمایش گذاشتن هر دو در یک حالت هستن کنید از این فرصت کدامشون زودتر بودن استفاده بکنن داور وسط باید متوجه باشد که از جالی محکم نگیرن بازی زیبا همچه با وسط میره کوشش سالون هر دو باید قدرتمند بازی بکنن و کوششهای به خاطر محکام کوششهای محکام به خاطر محکام زیبا هر دو ولی همین جزا خوش میرن بازم بکنید خوش بازم و لیکیک های اصلاف عزت لیکیک های اصلاف عزت از این طرف لیکیک ها را دوباره میشه از این طرف لیکیک ها کدام کوشش جذاب وجود دارد فقط لیکیک است که دوباره هم شما میبین زیبا جذاب میشه ولی اوه به خدا زیبا هر دو کوشش به خاطر لیکیک میکنن کوشش به خاطر وجود ندارن هر طرف حیدری کوشش به خاطر پرتاب ولی ناکام بود کوشش خودشان زیبا بازم سر عزت‌الله سر حیدری دست عزت‌الله پرتاب جذاب این چیکاری بود این حیدری با این پرتاب زیبا عزت بازم بازم عملی جذاب هستن و لیکیک را زیبا این چیکار جذاب است ببینید که چیکار میشه از این فرصت عزت چگونه خواهد استفاده کرد عالی زیبا پیش میره هر گور قراسته عالی جذاب پیش میره رشته‌ها و گرفته‌های افزایش عزت و حیدری وجود دارد دچارند در جذبیدنش را مشاهده کنید زیبا پیش میره کوشش جذاب وجود ندارد و کوشش به خاطر پرتاب اطراف ضربات تصرف حیدری به روی عزت میرسد چون پرتاب‌هایی است پرتاب‌های جذاب است که حیدری بالا روی عزت بازم کوشش است بازم مشکل انجام میده بالا عزت باید اندکی جذاب‌تر و بهتر بازی بکنه چون فکر میکنم اندک امتیازات بیشتر و طرف حیدری روان است کوشش‌های به خاطر ضربه باش کوشش‌های به خاطر ضربه باکس در یک کنج از پیچ حیدری گیر افتادن و کوشش‌های قدرتمند از طرف عزت و سر روی علاقه‌مندهایشان هم همه‌شان عزت صدا میکنن ببینید که چقدر شور میداره با اونها کارا باشن بازم کوشش به خاطر تکداون کوشش‌هایی به خاطر تکداون ولی ناکام بودن هر روز کوشش میکنن بیشتر و چه خوب از ناکام بازم عزت روی خلاص
راوند دو تمام شد. هر دو ورزشکارا بدون بسیار خوب بدون جذاب مسابقه خودشان ادامه دادن. جالب را که تشکری میکنم از استاد عبدالجلال رئیس بازی‌های المپیکی، آقای عبید جلال رئیس بازی‌های المپیکی، همچنین عتیق‌الله هوتک معاون فنی ورزش‌های وزارت داخلی افغانستان که زحمت بسیار زیاد به خاطر برگزاری این برنامه کشیدن و زحمت‌هایشان همه قابل قدر سپاس می‌کنیم. جمال‌الدین حیدری در مقابل عزت‌الله عیساقی قرار دارد. ببینید در راوند سوم کدامشان می‌دونن که برنده مشارکت ما آغاز شد. هر دو بارز اون عملیه بازنده است. عزت باید امارات بیشتر خودشون رو بگیم پرسنتش کنم. اجرای یک میگیم بر روی حیدری صحبت کنید. بازم هر دو باشد حیدری باید بگیم پرسنتش کنم. عزت بازم عزت یک پکتر رو خوره انجام بگم. اگر رو برای استیج کنم بگم و زیبا روی نشست یک رامت خواهد آمانی یک سویت زیبا یک سویت زیبا خواهد بگیرم بگیرم چکان بگیرم حیدری از این فرصت چگونه استفاده بگیرم بگیرم بازم کوشش های ارمون ما را سیدان کیان دارم بازی فرصت باید حیدری خوب استفاده بکنم ایزت هم اجازه نمیده بازی فرصت حیدری استفاده بکنم ولی بازم بگیریم تا کنجره این مثلا فرصت بگیرم چیکار بشه اینجا مشتری که ایزت باید استفاده بکنم بازم کوشش زیبا در خاطر خنداب بله بازم دوستانی که بسیار روی حیدری شما بکنم عزت از نظرم در این راوند روی مسابقه خودش مسابقه است در این راوند عزت روی مسابقه خودش این مشتاق ضربات سنگینی از عزت و این عزت بود چگونه ضربات سنگینی استفاده کرد توانست که مسابقه امروز برای خودش تمام بکنم بازم ما منتظر هستیم جج ها کوچ ها چی گفتن این بخاطر مسابقه دارن مسابقه جذاب بود در اینجا و برنده مسابقه امروز برنده اولین مسابقه اولین مبارزه امروز از آقای عزت عیساقی از استاد عتیق‌الله خواهش می‌کنید تا مدال و تقدیرنامه آقای عزت را برایشان تقدیم بکنند. جلوی بعدی احمد واجدی رحیمی در مقابل شریف احمد واجدی رحیمی در مقابل زیبا احمد واجد رحیمی در مقابل شبیه پنشیری آماده باشد. آقای عزت مبارزه امروز چگونه شما می‌بینید؟ چطور چی کار کردید که تونستید مبارزه خود تسلیم کنید؟ تشکر از عزت سپاسگزار از شما هستیم.